اللهم صل علی محمد و آل محمد. بهر طویل در مدح ولادت حضرت علی اکبر علیه السلام. همه در حیرتم این شب که شب 17 ماه ربیع است و یا 11 شعبان معظم شب میلاد محمد شده. یا اینه طلعت نورانی احمد به سر دست حسین است و یا آمد از غار حرا باز محمد. عجبا این گل نورست علی اکبر لیلاست، بگو یوسف زهراست، بگو آینه تاست، بگو دست گل فاطمه ام ابی هاست، بگو روح بطول است، بگو جان رسول است. سلام و صلوات همه بر خلق و کسالش، به جلالش به جمالش همه مبهوت کمالش، همه مشتاق وصالش که سراپاست همه آینه احمد و آلش. چه به خلقت چه به دینت چه به صورت چه به سیرت چه به کامت چه به غیبت همه بینند در این خلقت و چهره گل روی رسول دو سرارات. ای نبی روی علی صولت و زهرا صفت و فاطمه رفتار و حسن کو تو که هستی که نبودی دل لیلا و حسین و حسن و زینب و عباس و علی را. تو نبی یا که علی یا که حسن یا که حسینی، تو همان خون خدایی، تو همان صدق و صفایی، تو همه مهر و وفایی، تو به هر ضعف شفایی، تو به هر درد دوایی، تو عزیز دل آقای تمام شهدایی، تو همان یوسف خونین بدن آل عبایی، گل پر شده گل بر ایثار ولایی. نه تو قرآن ز هم ریخته از نیزه و شمشیر جفایی، تو همه صبر و ثباتی، تو همان باب نجاتی، تو به لاله لب خشکیده خود خضر حیاتی، تو در امواج آتش آب روی آب فراتی که ز داغ لبت آتش زده دریا دل ما را.